از زمانی که مسلمان‌ها قرآن را فقط به عنوان کتاب ثواب تلقی کردند و فکر کردند که الفاظ قرآن را تلاوت بکنن، هر حرف 10 تا حسنه گیرشون میاد و در یک ختم قرآن، ختم الفاظ قرآن 3,210,000 حسنه نصیبشون میشه، به معانی قرآن و فهم قرآن و تدبر در قرآن و به کارگیری برنامه‌های قرآن را کنار گذاشتن. فکر کردن که همین کسب ثواب از هر حرفی 10 حسنه والله یضاعف لمن یشاء کافی است، در صورتی که قرآن ضمن این که تأیید میکنه این کار خوبی است، این که انسان همیشه با قرآن باشد و قرآن رو تلاوت بکند، این بزرگترین ذکر هست و این ثواب حاصل می شود. اما همین قرآن هم می گوید افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، آیا در قرآن تدبر نمی کنند یا این که بر دلهای اونها قفل زده شده؟ در دعاهای نبوی آمده که خدایا حق تلاوت قرآن و نصیب ما بفرما. میدونی معنای حق تلاوت چیست؟ کاملترین تلاوت تلاوتی است که حق تلاوت ادا بشود. علما میگویند تا این که مسلمانی موفق بشود حق تلاوت رو ادا بکند 3 تا عضو مهم و حساس باید در یک تلاوت سهیم باشند. اول سهم زبان هست و اون صحیح تلفظ کردن الفاظ قرآن هست. علمی هست و فنی هست به اسم علم تجوید، یعنی نحوه صحیح تلفظ کردن الفاظ قرآن رو به انسان یاد میدهد. این سهم زبان، اولین سهمی که باید در حق تلاوت ادا بشود سهم زبان هست و اون صحیح تلفظ کردن الفاظ قرآن هست. و علما میگویند اگر تلاوتی صحیح تلاوت بشود، صحیح تلفظ کردن الفاظ قرآن کمک میکند به فهم این الفاظ. دومین سهمی که باید ایفا بشود تا این که حق تلاوت ادا بشود سهم عقل است. حالا زبان سهمشو ادا کرد و الفاظو صحیح تلفظ کرد، حالا سهم دوم سهم عقل است، این که عقل انسان بیاید چیزی که زبان صحیح و درست تلفظ کرده صحیح و درست ترجمه بکنه. اینجاست که نقش تفکر افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، اینجا نقش تفکر و تدبر در این الفاظ صحیح تلاوت شده و تلفظ شده محرز می شود. پس سهم دوم سهم زبان است، ببخشید سهم عقل است که باید الفاظ تلفظ شده رو صحیح ترجمه بکنه و این مستلزم تفکر هست. و خداوند برکات قرآن را منوط به تمعن و تدبر و تفکر در قرآن قرار داده. کافی نیست که تو جیره خور دیگران باشید. اگر قرار بود که خداوند به انسان عقل داده بود که فقط با فکر دیگران صحبت بکنه، خب پس لازم نبود که به همه عقل بده، به یک گروهی عقل میداد که فکر میکردن کافی بود، باقی همه جیره خور بودن. ما باید از تفکرات دیگران و تجارب تفکرات دیگران استفاده بکنیم و ما هم باید فکرمون فعال بکنیم تا دیگران هم از ثمرات و برکات تفکر ما اونها هم استفاده بکنن. پس خداوند به تک تک ما فکر داده که فکر بکنیم. هرچی بیشتر تعمق و تفکر در الفاظ قرآن داشته باشیم
به چیزهای جدیدی خواهیم رسید. شیخ شعراوی رحمت الله علیه، این مفسر بزرگ معاصر، میگوید من 20 سال است که فقط در قرآن تدبر میکنم و هر باری که قرآن را ختم میکنم با تفکر و تدبر، معانی جدیدی برای من کشف میشود. کافی نیست که ما فقط الفاظ رو تلفظ بکنیم و دلمون خوش باشه که هر ختمی 3,210,000 حسنه نصیب ما میشه. اما سهم سوم سهم قلبه. قلب چه نقشی داره اینجا که حق و تلاوت ادا بشه؟ قلب این که الفاظ صحیح تلاوت شده توسط زبان و صحیح ترجمه شده توسط عقل و فکر، قلب منفعل بشود، متأثر بشود. آیا ما وقت قرآن میخونیم منفعل میشویم؟ متأثر میشویم؟ احساس میکنیم که یک تحولاتی و یک تولد جدیدی و یک فعل و انفعالات مبارکی در قلب ما، در جان ما، در روح و روان ما ایجاد میشود؟ و این سهم زبان است که متاسفانه امروز هم سهم قلب است که هم سهم فکر تعطیل شده و عقل و هم سهم دل تعطیل شده. در نتیجه حق و تلاوت شکل نمیگیره، در نتیجه از برکات قرآن محرومیم. جامعه ما و زندگی ما زندگی قرآنی نمی شود، زندگی ما زندگی ربانی نمی شود.